از سر رام برو کنار فاضل. شرمنده‌ام خانم، اجازه ندارین از خونه بیرون برین. تو نمیخوای بذاری برم بیرون؟ خانم جون، آقا اجازه نمیدن. دستور آقاست. ایشون چی گفتی؟ قبول نکرد با تیر بزنیش؟ باشه بهم شلیک کن. ببینین آقا خیلی عصبانی میشن خانم جون، شما بفرمایین داخل. از سر رام برو کنار. خانم جون، برو کنار از سر رام. خانم جون. الو، گوشیو بدین مادر جان. هیچ خبری از جمال نیست خانم جون. حتی روستاشون هم نرفته. خب به اون همسایه‌شون زنگ بزنید، همونجا که جمال زنگ میزد با مادرش حرف بزنی. خانم جون من زنگ زدم، اونم میگه جمال نرفته به روستا. اگه روستام نرفته پس کجاست؟ چند تا از دوستا و فامیلاش تو شهرهای دیگه کارگرن خانم جون. شاید اونم همونجا رفته باشه. اینطوری یهویی بدون اینکه خبر بده چجوری رفتی؟ خانم جون این که چی تو سرش میگذشته ما خبر نداریم. آخه با ما درست حرف نمیزن. تشکر. इश्क दी